داستان خر باسواد. حاکم کوفه در باغ بزرگ قصر زیر درخت سرسبزی روی تخت لم داده بود و با اطرافیانش حرف می‌زد و شوخی می‌کرد. مرد روستایی بیچاره‌ای که لباس پاره‌ای به تن داشت در گوشه‌ای کنار خری ایستاده بود. اون خر رو به عنوان هدیه برای حاکم کوفه آورده بود. حاکم و اطرافیانش دائم به روستایی و خرش اشاره می‌کردند و اون مرد روستایی و خرشو مسخره می‌کردند و می‌خندیدند. روستایی بخت برگشته که چیزی جز این خر نداشت تا برای حاکم کوفه هدیه بیاره سرشو پایین انداخته بود و چیزی نمیگفت. حاکم و اطرافیانش اونقدر خندیده بودند که اشک از چشماشون سرازیر شده بود. اونا شکمشونو گرفته بودن و با همه وجود میخندیدن. یکی گفت: حضرت حاکم، خب به این روستایی و خرش نگاه کنین، عجیب به هم شباهت دارند. و با این حرف صدای انفجار خنده حاکم و اطرافیانش بلند شد. حاکم گفت: لابد مردک تمام عالم و گشته تا خری به این شکل و قیافه پیدا کنه. باز هم صدای خنده بلند شد. مرد روستایی بدون اینکه سرشو بالا بیاره آروم گفت: شرمندم حضرت حاکم، من غیر این الاغ چیزی نداشتم براتون هدیه بیارم. شما خودتون از 10 تا الاغ بیشتر ارزش داری. حاکم اشم چشماشو پاک کرد و با قهقه گفت: عیبی نداره، در عوض این همه خندیدیم. یکی از اطرافیان حاکم گفت: اتفاقا عجب خر خوبی آوردی، از قیافش معلومه که خیلی باهوشه، که همونم باهوشترین خر دنیا باشه. مرد روستایی چیزی نگفت. یکی دیگه از درباریان گفت: عجب یال و کوپالی داره، غلط نکنم یک زمانی اسب بوده، اما تو از بس ازش کار کشیدی تبدیل به خرش کردی. باز هم صدای خنده حاکم و اطرافیانش به هوا بلند شد. یکی دیگه گفت: نگاه کنین چطوری به ما چشم دوخته، انگار که طلب پدرش ازمون میخواد. حاکم گفت: فکر میکنم متوجه شده که ما داریم مسخرش میکنیم. مردی که درباره هوش خر حرف زده بود دوباره گفت: من که گفتم خر باهوشه، من حاضرم به این الاغ قشنگ خوندن یاد بدم. حاکم گفت: به کدوم یکیشون، به خره یا به این روستایی؟ مرد گفت: قربان به این مردک که نمیشه خوندن یاد داد، اما این خر رو میشه باسواد کرد. صدای خنده در میون باغ پیچید. ناگهان حاکم دست از خنده کشید و گفت: چی گفتی؟ میخوای به این خر خوندن یاد بدی؟ مرد گفت: بله، از قیافش پیداست که از مرد روستایی باهوشتره. مرد منتظر خنده حاکم شد، اما این بار حاکم نخندید. چشم به چشم مرد دوخت و ناگهان گفت: حالا که همچین ادعایی میکنی باید اونو ثابت کنی. مرد جا خورد، گفت: قربان، اما حاکم فریاد زد: دیگه حرف نزن، در حضور ما ادعایی کردی که باید اونو ثابت کنی، باید به این خر خوندن یاد بدی. همه ساکت و خاموش شده بودند. مرد روستایی آروم به چهره مرد پر ادعا نگاه کرد. چهره اون مرد از ترس سرخ شده بود. اون اصلا تصور نمی‌کرد که حاکم حرفشو جدی بگیره. این بود که با ترس گفت: قربان، بنده بی‌ارزش شوخی کردم، مگه میشه به خر خوندن یاد داد؟ حاکم با عصبانیت از جا بلند شد و فریاد زد: همین که گفتم، اگه نتونی این کار رو بکنی دستور میدم سر از بدنت جدا کنن. و بعد ادامه داد: اما اگه بتونی این خر رو باسواد کنی بهت یه جایزه خیلی بزرگ میدم. مرد بیچاره که اصلا فکر نمی‌کرد با یه شوخی تو همچین دردسر بزرگی بیفته، خودش رو روی پاهای حاکم انداخت و شروع کرد به خواهش و التماس و تمنا. گفت: حضرت حاکم، حداقل چند روز بهم مهلت بدین، خره به این زودی‌ها که خوندن یاد نمیگیره. حاکم فریاد زد: برای این کار 10 روز بیشتر بهت مهلت نمیدم. مهلت خیلی زیادیه، وای به حالت اگه نتونی این خر رو باسواد کنی. بله دوستان، این مرد پر ادعا هیچ وقت فکرشو نمی کرد که مسخره کردن مرد روستایی بیچاره بتونه همچین دردسری بزرگی براش ایجاد کنه. باید به فکر چاره باشه. به نظرتون چه فکری میکنه؟ واقعا میتونه به خر مرد روستایی خوندن یاد بده؟ منم مثل شما منتظرم. اما قبل از اینکه بریم ادامه داستانو بشنویم، حتما این ویدیو رو لایک کنید، کانال منو سابسکرایب کنید و نظرتون رو راجع به این داستان برام
خیلی ممنون که تا اینجای داستان همراه من بودید. حالا بریم ادامه داستان رو بشنویم. حاکم اینو گفت و به سمت قصر به راه افتاد. مرد بیچاره افسار الاغا به دست گرفت و با دنیایی از غم و اندوه از قصر خارج شد. حیران و سرگردان به سمت خونه رفت. از گفتن اون حرف و از این که اون مرد روستایی بیچاره رو اینقدر اذیت و مسخره کرده بود خیلی پشیمون بود. با خودش میگفت حتما نفرین اون روستایی باعث شده که به همچین بلای بزرگی گرفتار بشم. اما دیگه کاری نمیتونست بکنه. مرگ و جلوی چشمای خودش میدید. میدونست که اگه مهلت 10 روزه حاکم تموم بشه و نتونه به اون خر خوندن یاد بده، حاکم ظالمونو میکشه. مرد بیچاره خر کشون به خونش برد و اونو به یک درخت بست. خر با چشمای درشتش به اون زل زده بود. مرد خشمگین به خر گفت همش تقصیر توه. اگه اون مردک روستایی تو رو به عنوان هدیه برای حاکم نیاورده بود، من بیچاره تو همچین دردسر بزرگی نمی افتادم. آخه کدوم خر تا حالا خوندن یاد گرفته که تو دومیش باشی؟ خر همچنان ساکت و خاموش بود. مرد با دلی آشفته و ناراحت از خونه بیرون اومد. نمیدونست کجا بره. به ذهنش رسید که خونه و کاشونش رو رها کنه و از اون شهر فرار کنه. اما میدونست که این کار سودی نداره. حاکم عصبانی تر میشه و دستور میده تا اونو بگیرن و به 4 میخ بکشن. دنیا پیش چشمش تیره و تار شده بود. اونقدر ناراحت بود که گوشه نشست و سرشو بین دستاش گرفت و به فکر فرو رفت. در همین وقت صدای آشنایی شنید. آروم سرشو بلند کرد. چشمش به صورت مهربونی افتاد. اونو شناخت. بهلول بود. سلام کرد. بهلول جواب سلامشو داد و گفت از شخص درباری مثل شما عجیبه که مثل گداها کنج دیوار بشینه. لابد بازم حاکم کوفه هوس دیگه‌ای به سرش زد و شغل شما رو تغییر داده. شایدم از مقام درباری بودن برکنارتون کرده و به شغل شریف گدایی منصوب شدین. مرد از دیدن بهلول خوشحال شد. اون همه رو شاد میکرد. مرد بهلول رو کنارش نشوند و گفت حق داری که منو مسخره کنی. اما اگه میدونستی به چه دردسر بزرگی افتادم حتما دلت برام میسوخت. کاش شغلم گدایی بود و به این روز نیفتاده بودم. بهلول با تعجب گفت چه دردسری؟ شما که از صبح تا شب کنار حاکم مشغول خوشگذرونی هستین، دیگه از کدوم دردسر حرف زنی مرد حسابی؟ مرد با نگرانی گفت همین خوشگذرونی کار دستم داده. حضرت حاکم وسط شوخی به من غضب فرمودند و حالا زندگیم و روزگارم تیره و تار شده. بهلول با خنده گفت نکنه حضرت حاکم رو دست انداختی؟ مرد گفت کاش که همینطور بود. در اون صورت مجازات و خلاص می شدم. اما حالا چی؟ بهلول پرسید پس خودت بگو تا بدونم چی شده. شاید بتونم کمکت کنم. مرد گفت حاکم دستور داده که من بیچاره توی 10 روز به یک خر خوندن و نوشتن یاد بدم. بهلول با تعجب گفت چی؟ 10 روزه به یه الاغ خوندن یاد بدی؟ حضرت حاکم که از همه الاغا هم باهوشتره خودش نمیتونه تو 10 روز یک کلمه خوندن یاد بگیره. اون وقت چطور همچین درخواستی از تو کرده؟ مرد گفت خودم کردم که لعنت بر خودم باد. به یه روستایی ساده دل که خرشو پیشکش حاکم کرده بود شوخی کردم و اونو مسخره کردم. خداوندم منو انداخت تو همچین دردسری. مرد تمام ماجرا رو برای بهلول تعریف کرد. بهلول گفت حالا که از این کار خودت پشیمون شدی من کمکت میکنم. خیالت راحت باشه. در مدت این چند روز چنان خر باسواد میکنیم که بتونی به حضرت حاکمم درس بده. مرد خوشحال شد و میدونست که بهلول اگه بخواد میتونه ماجرا رو به خیر و خوشی تموم کنه. بهلول گفت گره این کار به دست من باز میشه. خوب به حرفام گوش کن و هر دستوری رو که بهت میدم اجرا کن. مرد با خوشحالی گفت به روی چشمم، هرچی بگی انجام میدم. اگه بتونی منو از این غم بزرگ خلاص کنی تا عمر دارم مدیونتم. بهلول گفت امروز به الاغ اصلا غذا نده تا حسابی گرسنه بشه. روز دوم
مقداری جو لابلای صفحات یک کتاب بگذار و اون کتاب و جلوی الاغ بگیر. بعد صفحات اونو ورق بزن تا جوها رو لابلای ورقی کتاب ببینه و با زبون اونا رو بخوره. یک روز در میون این کارو بکن، یعنی یه روز الاغ و گرسنه نگه دار، روز دیگه جو بین ورقای کتاب بریز بده به الاغ. چون گرسنه است، همین که کتاب و ورق بزنه با زبونش جو رو هم برمیداره و میخوره. این کارو تا 9 روز انجام بده. روز 10 الاغ و گرسنه نگه دار و حیوان رو با کتاب نزد حاکم ببر. اما مراقب باش، روزی که پیش حاکم میری لای ورقای کتاب جو نذاری. در حضور حاکم کتاب و جلوی الاغ باز کن، اونم ورق بزنه. مرد با خوشحالی رفت خونه و به دستورات بهلول عمل کرد. الاغ که از شدت گرسنگی بیتاب شده بود، از لای ورقای کتاب جوها رو با زبون برمی داشت و میخورد. بعد منتظر میموند تا مرد کتاب و ورق بزنه، اون بتونه جوها رو میون ورقای دیگه بخوره. چند روز گذشت. الاغ کم کم به این کار عادت کرده بود. اون به خاطر گرسنگی زیاد هر وقت مرد کتابو جلوش میذاشت با اشتها روی صفحه زبون میزد، جوها رو میخورد، بعدم منتظر ورق خوردن کتاب میموند. بالاخره روز 9 تموم شد و روز 10 فرا رسید. مرد افسار الاغ در دست گرفته و کتاب بزرگم زد زیر بغل و رفت به حضور حاکم و درباریان. حاکم و درباریان با اشتیاق منتظر ورود مرد بودند. درباریان با دیدن مرد که با الاغ وارد محوطه قصر شد متعجب شدند. اونا تصور میکردن که مرد تنها یک راه برای فرار از مجازات مرگ داره، اونم اینه که خودشو به پای حاکم بندازه و ازش طلب بخشش کنه. اما وقتی دیدن که اون آروم و مطمئن وارد محوطه قصر شد حیران موندن. حاکم با دیدن مرد نگاه تمسخرآمیزی بهش انداخت و گفت پس اومدی که به حرفت عمل کنی، اما چرا این الاغ بیچاره رو به این روز انداختی؟ از شدت لاغری نای راه رفتن نداره. مرد گفت قربانتان گردم، این الاغ بیچاره 10 روز شبانه روز درس خونده و زحمت کشیده، حق بدین که لاغر بشه. درباریان خندیدند. حاکم گفت وای به حالت اگه الاغ با سواد نکرده باشی، دستور میدم همینجا خون تو بریزم. مرد در حضور حاکم کتاب و جلوی الاغ گذاشت. الاغ که از شدت گرسنگی بیتاب شده بود و به عادت هر روز فوراً پوزشو به میون صفحه کتاب برد، اما از جوهای هر روز خبری نبود. سرشو بلند کرد و بنای هر گذاشت. مرد کتاب و ورق زد. الاغ دوباره پوزشو جلو آورد و به صفحات کتاب زبون زد، اما بازم از جو خبری نبود. پس دوباره سرشو بالا آورد و ار کرد. درباریان فقط میخندیدند. مرد و الاغ این کار رو اونقدر ادامه دادن تا صفحات کتاب ورق خورد. الاغ وقتی که دید حتی یه دونه جو بین ورقای کتاب نیست، سرشو بلند کرد و از شدت گرسنگی بنای ار گذاشت. حاکمان و حاضران از شدت تعجب دهانشان باز مونده بود. درباریان توی گوش هم زمزمه می‌کردند و می‌خندیدند. مرد جلوی حاکم اومد، تعظیم کرد و گفت قربان ملاحظه فرمودین که الاغ صفحات کتاب و ورق زد و اونو خوند. امیدوارم تونسته باشم به حرفم عمل کنم. حاکم که میدونست کاسه زیر نیم کاسه است چشم دوخت و ناگهان بهلول بین جمع دید که با رضایت میخنده. فهمید که این نقشه زیر سر بهلوله. سرشو تکون داد و به مرد گفت البته این الاغ سرشو بین کتاب برد و اونو ورق زد، بعدم بنا کرد به ار کردن، ولی ما مطمئن نیستیم که اون کتاب خونده. از ار کردن الاغ که نمیشه چیزی فهمید. رنگ از روی مرد بیچاره پرید. دوباره ترس و وحشت همه وجودشو گرفت. تنش به لرزه افتاد و با التماس نگاهی به بهلول کرد. بهلول آروم از میون جمعیت جدا شد. نزدیک حاکم اومد و گفت حضرت حاکم به سلامت بادا. البته که شما سخن حق فرمودین، اما اینکه جناب حاکم زمان الاغ‌ها رو نمیدونن دیگه تقصیر ما نیست. این مرد الاغو با سواد کرد و حیوانم به زبون خودشونو برای حضرت حاکم خونده. حالا این مشکل حضرت حاکمه
که زبان الاغا رو نمیدونن. حاکم از شدت خشم سرخ شد، اما در مقابل حرف بهلول حتی کلمه ای نمیتونست بگه. مدتی توی محوطه قصر قدم زد، بعد با خشم گفته بودم که اگر این مرد بتونه خر سواد کنه بهش یه جایزه میدم. باشه، حالا این خر سواد جایزه اونه، برش دار و برو. مرد که 10 روز تمام از وجود الاغ عذاب کشیده بود، از شنیدن این حرف از جا پرید و فریاد زد: نه حضرت حاکم، من این جایزه رو نمیخوام. هرچی میکشم از دست همین الاغ لعنتی میکشم. از روزی که این الاغو دیدم بدبختی من شروع شده. تا عمر دارم از الاغ بدم میاد، ببینمش کهیر میزنم. و بعد هراسان و نالان از قصر بیرون دوید. بله دوستان، این هم از آخر عاقبت مرد پرمدعا که بالاخره قربانی ادعای خودش شد و جایزش هم همون خر باسواد شد. متشکرم که این داستان رو تا انتها گوش دادین، همراه من بودید. اگه نکته از این داستان به ذهنتون رسید و براتون جالب بود، خوشحال میشم که برامون کامنت بذارید. روزی بهلول از راهی میگذشت. مردی را دید که غریبوار و سر به گریبان ناله میکند. بهلول به نزد او رفت، سلام نمود و سپس گفت: آیا به تو ظلمی شده که چنین دلگیر و نالان هستی؟ آن مرد گفت: من مردی غریب و سیاحت پیشم. چون به این شهر رسیدم قصد حمام و چند روزی استراحت نمودم و چون مقداری پول و جواهرات داشتم از بیم سارقین آنها را به دکان عطاری به امانت سپردم و پس از چند روز که مطالبه آن امانت را از شخص عطار نمودم به من ناسزا گفت و مرا فردی دیوانه خطاب نمود. بهلول گفت: غم مخور، من امانت تو را به آسانی از آن مرد عطار پس خواهم گرفت. آنگاه نشانی آن عطار را سؤال نمود و چون او را شناخت به آن مرد غریب گفت: من فردا فلان ساعت نزد آن عطار هستم. تو در همان ساعت که معین می کنم به دکان آن مرد بیا. با من ابدا تکلم نکن، اما به عطار بگو امانت مرا بده. آن مرد قبول نمود و برفت. بهلول فوری از آن عطار شتافت و به او گفت: من خیال مسافرت به شهرهای خراسان را دارم و چون مقدار جواهرات که قیمت آنها معادل 30,000 دینار طلا می شود دارم، می خواهم نزد تو به امانت بگذارم تا چنانچه به سلامت بازگردم آن جواهرات را بفروشم و از قیمت آنها مسجدی بسازم. عطار از سخن او خوشحال شد و گفت: به دیده منت، چه وقت امانت را می آوری؟ بهلول گفت: فردا فلان ساعت. و بعد به خرابه رفت و کیسه‌ای چرمی بساخت و مقداری خرده آهنی و شیشه در آن جای داد و سر آن را محکم بدوخت و در همان ساعت معین به دکان عطار برد. مرد عطار از دیدن کیسه که تصور می نمود در آن جواهرات و در همان وقت آن مرد غریب آمد و مطالبه امانت خود را نمود. آن مرد عطار فوراً شاگرد خود را صدا بزد و گفت: کیسه امانت این شخص در انبار است، فوری بیاور و به این مرد بده. شاگرد فوری امانت را آورد و به آن مرد داد و آن شخص امانت خود را گرفت و برفت و دعای خیر برای بهلول نمود. ممنون میشم کانال منو سابسکرایب کنید، زنگوله رو روشن کنید که وقتی داستان جدید گذاشتم زودی با خبر بشید. این ویدیو رو هم لایک کنید. شبتون بخیر.